این صدایی که میشنوین صدای من است یا حتی این صدایی هم که میشنوین صدای من نیست یا حتی این صدایی هم که میشنوین بازم صدای من نیست. برای اینکه بتونید صدای خواننده ها، دوبلورها، گوینده ها رو با هر صدایی که دوست داشتین تقلید کنین یا به عبارتی اون صدا رو کلون کنید، با من همراه باشید. سلام، من علیم، به کنترل لاگ خوش اومدین. بعد از اینکه یه ویدیویی داشتیم در مورد اینکه چطور بتونیم با استفاده از یک متن یک صدا تولید کنیم، خیلی کامنت داشتم در مورد اینکه چطور میتونیم از صدای یه خواننده، دوبلور، گوینده یا حتی صدای خودمون برای تولید اون صدا استفاده کنیم تا هم در مانیتایز کردن کانالمون در یوتیوب یا حتی مشکلات کپی رایت توی اینستا به مشکل نخوریم. و همین که خب بعضیا دوست دارن برای مثال بیان صدای قدیمی هایده رو بیان با یه آهنگ جدید شادمهر تلفیق کنن و هایده بیاد اون آهنگ رو بخونه که خیلی میبینیم و خیلی الان توی فضای اجتماعی و سوشال مدیا توی هایپه. خب ما چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ برای این کار به سراغ دو مدل هوش مصنوعی میریم که هر دوتا رو میتونید هم توی سیستم و هم توی گوشی کامپیوترتون استفاده کنید و محدودیت استفاده نداره. و به این جهت دو مدل معرفی میشه که اگر یکیشون از کار افتاد، از دومی بتونید کارتون رو انجام بدید، یا اگر در استفاده از یکیش به مشکل خوردید، دومی همچنان در دسترستون باشه. توضیح اضافه نمیدم، در طول ویدیو توضیحات لازم رو بهتون میگم و بریم تو کارش. بریم سراغ ابزار اولمون. ابزار اول ابزار ویتس هستش که این امکان رو برای ما فراهم میکنه. همین اول کار بگم برای استفاده از این ابزار دوم نیاز به فیلتر شکن دارید که اگر دارید حتما روشن کنید. اگر ندارید با استفاده از ویدیویی که قبلا داشتیم و آموزش نصب و اندازی یه فیلتر شکن رایگان و بدون محدودیت رو روی موبایل و سیستم یاد داده بودیم، میتونید از دیسکریپشن بهش مراجعه کنید و فیلتر شکن رو نصب کنید. خب بریم سراغش. ما توی این ابزار خب مثل همه ابزارهای دیگه نیازه که در ابتدا وارد وبسایتش بشیم. لینک سایت توی دیسکریپشن هست و در اون ثبت نام کنیم. من ثبت نام رو با استفاده از گوگل انجام میدم. خب بعد از ثبت نام شما با صفحه مشابه این صفحه روبرو میشین که من همون استارت کرایتینگ رو میزنم و اینجا شما میتونید با ابزارهای تولید صدا کار رو پیش ببرید. اینجا من به سراغ مای مدل میرم. اگر اینجا مدلی ساخته باشید اینجا میتونید روی مدلی که دارید انتخاب کنید. اگر نه با میک وان میتونید مدل مورد نظرتون رو اینجا بسازید. با توجه به اینکه تولید مدل در این ابزار به تازگی پولی شده و از حالت رایگان در اومده، من دیگه به سراغ تولید مدل در این ابزار نمیرم. صرفا میریم سراغ مدل هایی که این ابزار به ما دسترسی میده تا بتونیم با استفاده از اونا تولید صدا رو داشته باشیم. برای این کار به weights.com models میریم که باز این لینک رو در دیسکریپشن براتون قرار میدم و اینجا صدای مورد نظرتون رو جستجو میکنید. برای مثال من خیلی ساده مثلا میخوایم صدای تتلو رو اینجا سرچ کنیم. اسمش رو مینویسید و میبینید که قبلا صداهای متعددی توسط کاربران اینجا کلون شدن و شما میتونید از اون برای تولید صداتون استفاده کنید. خب این استفاده به چه شکله؟ شما میایید و روی برای مثال همین مدل کلیک میکنید و یوز رو میزنید. میگه آیا میخواید مدل دیگه‌ای هم بهش اضافه کنید، برای مثال 3 یا 4 تا صدای کلون شده رو یک جا استفاده کنید که این به کارتون میاد زمانی که میخواید صدای یک شخص رو با یک شخص دیگه ترکیب کنید. اگر نه همین نکست رو میزنید. اینجا ازتون میخواد یا همین الان صدایی رو ضبط کنید و براش بفرستید و یا صدایی که مد نظرتون هست رو براش بفرستید. برای مثال شما میتونید صدای یه آهنگ دیگر رو، مثلا صدای شاعر رو برای مثال برای این مدل بفرستین و ازش بخواین که با صدای تتلو این آهنگ رو بخونه. یا اینکه میتونید همین الان با زدن دکمه ریکوردینگ و
ضبط صداتون با این ابزار صدای مورد نظر خودتون رو که میخواین با صدای تتلو یا هر شخصی که اینجا استفاده کردین تولید کنید، به این ابزار صدای مورد نظر رو بدید و صدای خروجی رو ازش بگیرید. برای مثال من همین الان که داشتم ویدیو رو میگرفتم این صدا رو ضبط کردم و اون رو سیو میکنم. خب همونطور که دیدید صدای ما سیو شد و صرفا الان نیازه که نکست رو بزنیم تا به ادامه بریم. اگر از صدا خوشتون نیومد میتونید از اینجا گوش بدید، اگر مطلوب نبود پاک کنید و صدای جدیدی رو ضبط کنید. خب من نکست رو میزنم. اینجا شما میتونید تو حالت بیسیک میزان بم بودن یا زیر بودن صدا رو انتخاب کنید. اگر صدای خودتون خب به تب صدای زیرتری نسبت به صدای تتلو داره، میتونید این رو تنظیم کنید تا صداتون شباهت هرچه بیشتری با اون شخص داشته باشه. یا اینکه در قسمت ادوانس میتونید گزینه‌های بیشتری رو انتخاب کنید. برای مثال میتونید انتخاب کنید که اکو و انعکاس صدای موجود در صدایی که ضبط کردین رو بیاد حذف کنه، یا بیاد صدای شما رو با یک صدا فقط تشخیص بده. برای مثال ممکنه شما در مکانی صداتون رو ضبط کرده باشین که صدای اشخاص دیگه‌ای هم میاد. با فعال کردن اون میتونید صرفاً مدل رو محدود به صدای خودتون بکنید و گزینه‌های دیگه‌ای که توضیح دادم براتون. من همون روی بیسیک بدون هیچ تغییراتی کار رو پیش میبرم، ولی خب شما با تغییرات موجود میتونید اینا رو زیاد و کم کنید و به نتیجه مطلوب برسید. Create for free رو میزنیم و تمام. همونطور که میبینید درخواست ما در صف پردازش قرار گرفت و ما منتظر میمونیم تا این پروسه برای ما انجام شه و به اتمام برسه. خب بعد اتمام تبدیل صدای مورد نظرمون میتونید از این قسمت صدای تولیدی رو گوش بدید. ضبط صداتون با این ابزار صدای مورد نظر خودتون رو که میخواین با صدای تتلو یا همطور که دیدید صدا فعلا شباهت خیلی زیادی با صدای مدل ما نداره که همونطور که گفتم میتونید با تغییرات موجود و تنظیماتی که در اختیارتون قرار میده اون رو کم و زیاد کنید تا بتونید به صدای مورد نظر شبیه تر باشید. همچنین هر چقدر با لحن و مدل گویش اون شخص نزدیکتر حرف بزنید قطعا صدای تولیدی هم به اون شخص نزدیکتر میشه. از این قسمت هم میتونید صدای تولید شده رو در نهایت دانلود کنید. خب تا اینجای ویدیو ما ابزار اول رو بررسی کردیم و فهمیدیم که چطور میتونیم یه آهنگی که از قبل وجود داره یا حتی یه صدایی که خودمون ضبط کردیم رو به صدای مدل مورد نظرمون تغییر بدیم یا به عبارتی صدای اون شخص رو کلون کنیم و از اون کلون برای تولید صدای جدید استفاده کنیم. اگر تا اینجای ویدیو در مورد این ابزار یا در مورد کل این پروسه ابهامی داشتین حتما توی کامنت ها برام ذکر کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده بود حتما لایک کنید و برای اینکه از آموزش‌های این چنینی همراه باشید و جا نمونید کانال رو سابسکرایب کنید. بریم برای ابزار دوم. خب به عنوان ابزار دوم به سراغ Kits.ai میایم. تو این ابزار شما میتونید مثل ابزار قبلی ولی یه مقدار پیشرفته تر و محدودتر صدای مورد نظرتون رو تولید کنید. برای این کار به آدرس وبسایتش که در دیسکریپشن هم ذکر شده مراجعه میکنید. مجدد میگم نیاز به فیلتر شکن دارید که اگر تا الان ندارینش از طریق لینک بالا میتونید اون رو یاد بگیرید، نصب کنید، راه اندازی کنید و بعد به سراغ این ابزار بیایید. در این صفحه به سراغ کلون وایس میریم و اینجا شما میتونید در مدل های پیشرفته تر با استفاده از صدای ورودی یعنی صدایی از خودتون ضبط کنید و براش بفرستید و در مدل رایگان با استفاده از ابزاری که براتون ایجاد میکنه صدای مورد نظر رو تولید کنید. شما میتونید با دو مدلی که از قبل وجود داره و یا دیزاین یک صدای جدید این صدا رو تولید کنید. برای مثال من همین ابزار رو انتخاب میکنم، اسمش رو میذارم علی
خب قطعا اسمش دل بخواه. میتونید جنسیت صدا رو اینجا مشخص کنید و سبک اون صدا رو اینجا مشخص کنید که با زدن هر کدوم نمونه صدا رو میتونید اینجا بشنوید. برای مثال یا این صدا رو بشنویم یا این صدا. برای مثال من این صدا رو انتخاب میکنم. اینجا میایم و این صدا رو مطابق اون چه که میخوایم ویرایش میکنم. خب من یک صدای به نسبت حالا این طرفی ببریم گرمی نیاز دارم که خب نزدیک به یک صدای خشک و رسمی هم باشه. فکر میکنم اینجا برای ما مناسب باشه. اینجا شما میتونید صرفاً Create Voice رو بزنید تا وایس مورد نظرتون تولید شه. همچنین امکان این هم هست تا شما صدای مورد نظرتون رو اینجا شرح بدین و بر اساس شرح و پرامپت شما صدا رو تولید کنه. هر کدوم راحت‌تر بودید میتونید باهاش صدا رو ایجاد کنید. خب من این رو تولید کردم، Create Voice رو میزنم و منتظر میمونیم تا صدای مورد نظرمون ایجاد شه. بعد ایجاد نمونه صدای مورد نظرمون شما از این طریق میتونید که با صدای مورد نظر هر صدایی که خواستین رو تولید کنید. به طبع این صدا برای شماست و هیچ شخصی به این صدا دسترسی نداره و خب کپی رایت و هر مشکلی که داشت رو هم نخواهید داشت. مثلا اینه که شما با این ابزار میتونید روزانه 15 دقیقه تبدیل انجام بدید که خب برای دور زدنش میتونید که با جیمیل های مختلف لاگین کنید و یا حتی با استفاده از فیک میل حسابای جدید فیک ایجاد کنید و با استفاده از اونها تبدیل رو انجام بدید و مشکلی از این بابت وجود نخواهد داشت. اینجا شما دو گزینه دارید، یا صدای خودتون رو بفرستید و تبدیل شه و یا صدا رو همین الان ضبط کنید که همونطور که دیدید من روی ریکورد وایس زدم، صدای همین الان رو دارم ضبط میکنم تا با استفاده از اون و مدل صدای تولیدیمون بیایم و صدای جدیدی رو دریافت کنیم. خب استاپ رو میزنم و دان رو میزنم تا به مرحله تبدیل صدای اولیه به صدای مدلی که داشتیم بریم. همونطور که میبینید این تبدیل خیلی سریعتر و بدون نیاز به معطلی و در صف موندن انجام میشه برامون و با کمی صبر کردن میتونیم به صدای خروجی دسترسی داشته باشیم. خب من صدا رو پلی کنم تا بشنویم. صدا رو همین الان ضبط کنیم که همونطور که دیدید من رو ریکورد وایس زدم، صدای همین الان رو دارم ضبط میکنم تا با استفاده از اون و مدل صدای تولیدیمون بیایم و صدای جدیدی رو دریافت کنیم. خب اینجا میبینید که هنوز صدا به دلچسبی صدایی که ما میخوایم نیست. به همین منظور شما میتونید از این تنظیمات اون رو به شکلی تنظیم کنید تا به صدای مورد نظرتون برسید. اینجا شما میتونید دیلی رو، حتی بم یا زیر بودن صدا رو و همه گزینه‌های ممکن رو تنظیم کنید و در نهایت به صدای مورد نظرتون برسید و دست شما رو برای ویرایش این صدا باز گذاشته. از طرفی شما میتونید علاوه بر این که صدای خودتون و مدل خودتون رو ایجاد کردید، از طریق مدل‌های موجود که برای سایر اشخاص هستش و سایر اشخاص اون رو ایجاد کردن، صدای تولیدی خودتون رو داشته باشید و الزامی نیست که حتما از طریق صداهای خودتون این صدا رو داشته باشید. در نهایت هم بعد از تولید صدای مورد نظرتون میتونید از این قسمت اون رو دانلود کنید. منتها به جهت اینکه دانلود این صدا در این ابزار پولی هستش، شما میتونید با استفاده از ابزار IDM یا همون دانلود منیجری که روی سیستمتون هست این صدای تولیدی رو از این قسمت دانلود کنید و از اون استفاده کنید، یا با استفاده از یک اسکرین ریکوردر اسکرینتون رو ضبط کنید و بزنید این صدا پلی شه و بعد بتونید صدای ضبط شده در همون فیلم رو استخراج کنید و از اون استفاده کنید. خب توی این ویدیو ما رفتیم سراغ دو تا ابزار که بهمون این اجازه رو میدادن
از صدای مورد نظرمون یا صداهایی که قبلا کلون شدن برای تولید صدای جدید استفاده کنیم. ما با این ابزارها تونستیم صدای مورد نظر خودمون یا هر صدایی که بهش میدادیم رو با صدای شخصی که انتخاب کرده بودیم خروجی بگیریم و از اون برای تولید محتوای خودمون یا برای حتی تولید یه محتوای طنز استفاده کنیم. این ابزارها به کمک شما میان تا شما بتونید راحت‌تر و بدون استرس تولید محتوا داشته باشید و دیگه فکر نکنم مشکلی از بابت این وجود داشته باشه تا شما با استفاده از این صداها در یوتیوب مانیتایز بشین و یا در اینستا و سایر سوشال مدیاها مشکل کپی رایت نداشته باشید و فکر می‌کنم این مشکل حل شده باشه. باز اگر سوال یا ابهامی داشتین حتما تو کامنت ها برام بذارید، بررسی میکنم، جواب میدم و همراهتون هستم. اگر از این ویدیو خوشتون اومده بود حتما لایک کنید و به جهت اینکه با آموزش‌های اینچنینی همراه باشید و در استفاده از هوش مصنوعی در زندگیتون خبره‌تر بشید کانال رو سابسکرایب کنید. یادتون نره اینجا فقط یه کانال نیست، اینجا مسیر یادگیری شماست.